به این زمین خاکی و خالی توی قزوین خوب نگاه کنید. شاید فکر کنید فقط یه بیابون معمولیه، اما سخت در اشتباهید. اینجا دقیقاً جاییه که عظیم‌ترین و گرون‌ترین سازه علمی تاریخ ایران داره زیر پوست خاک نفس میکشه. ما داریم در مورد یه زمین 50 هکتاری حرف میزنیم. یعنی اگه 70 تا زمین فوتبال رو بچسبونید به هم، تازه میشه اندازه این پروژه. ابعادش اونقدر عجیبه که اگه برج میلاد رو افقی بذارید روی زمین، این سازه باز هم ازش طولانی‌تر و بزرگتره. اما چرا دانشمندای کل دنیا دارن لحظه شماری میکنن تا خودشون رو به این نقطه از ایران برسونن؟ مگه اینجا چه خبره؟ چیزی که میدونیم اینه که اصلا قرار نیست اینجا گندم بکارن یا آپارتمان بسازن. قرار کاری بکنن که حتی تصورش هم مو به تن آدم سیخ میکنه. این غول بتونی که داره آروم آروم از دل خاک بیرون میاد، قرار بازی علم رو توی کل خاورمیانه تغییر بده. خیلی‌ها فکر میکنن پروژه هسته‌ای، ولی داستان خیلی پیچیده‌تر و خفن‌تر از این حرفاست. اینجا قراره چیزی تولید بشه که میلیاردها برابر از خورشید درخشان‌تره و چشم تمام دنیا رو به خودش خیره میکنه. حالا اگه میخواین بدونین که این هیولای 500 میلیون دلاری دقیقاً چیه و قراره چه طوفانی بپا کنه، با من همراه باشید تا همه چیزو از نزدیک ببینیم. بذارید همین اول کار خیالتون رو راحت کنم. اینجا نیروگاه هسته‌ای نیست و قرار نیست بمب بسازن. هیچ دودی هم ازش بلند نمیشه. اینجا دقیقاً یه کارخونه تولید نوره. اونم نور فوق پیشرفته. اسم علمیش سینکروترون. ولی شما تصور کنید یه چراغ قوه غول‌پیکر داریم که اندازه یه استادیومه. این دستگاه ذرات رو اونقدر میچرخونه تا نوری بسازه که میلیاردها برابر از خورشید درخشان‌تره. اما این همه نور به چه دردی میخوره؟ چرا باید اینقدر هزینه کنیم واسه نور؟ به نظرتون تا حالا شده که دانشمندا بخوان ساختار دقیق یه ویروس موذی رو یا یه سلول سرطانی رو ببینن؟ خب معلومه که نه. دقیقاً همینجا این چشم غول‌پیکر میاد و همین کارو میکنه. یه میکروسکوپ ابرقهرمان که به دانشمندای ایرانی چشم عقاب میده. با این نور جادویی ما میتونیم بریم توی دل اتم‌ها و مولکول‌ها و رازهایی رو ببینیم که چشمای عادی و ابزارهای معمولی جلوش عاجزن. اینجا جاییه که مرز بین دیدن و ندیدن شکسته میشه. جاییه که دنیای نامری‌ها بالاخره برای ما پدیدار میشه. اما سوال اصلی اینجاست. تولید کردن این نور عجیب چه ربطی به سرعت نور و اعداد دیوانه‌وار داره؟ خب، کمربنداتون رو محکم ببندید، چون قراره وارد دنیای سرعت‌های دیوانه کننده بشیم. قلب تپنده این پروژه یه حلقه بتونی و فلزی غول‌پیکره که محیطش دقیقاً 528 متره. تصور کنید یه پیست اتومبیل رانی کاملاً گرد و صیقلی داریم که هیچ انتهایی نداره. اما اینجا خبری از ماشین نیست. مسافرهای این تونل ذرات بی‌نهایت ریزی به اسم الکترون هستن. این ذرات بازیگوش وقتی وارد این حلقه میشن، شتابی میگیرن که مغز آدم سود میکشه. یعنی 99.9999 درصد سرعت نور. یعنی تقریباً همون سرعتی که نور توی کائنات حرکت میکنه. چیزی که تا چند سال پیش فقط توی فیلم‌های علمی تخیلی می‌دیدیم. حالا فکر کنید این الکترون‌ها توی یک ثانیه چند بار این مسیر 528 متری رو دور میزنن؟ 10 بار؟ 100 بار؟ نه، بلکه 600,000 بار. اونم توی یک ثانیه. بله، درست شنیدید. 600,000 دور فقط توی یک چشم هم زدن. این یعنی اگه یه الکترون بخواد تصمیم بگیره دور زمین بچرخه، توی یک ثانیه 7 بار کره زمین رو دور میزنه. میشه گفت که این حجم از سرعت و انرژی توی یه محیط کاملا کنترل شده و امن زیر پای دانشمندای ایرانی تو جریانه. اما ساختن همچین دستگاهی که بتونه این ذرات سرکش رو مهار کنه خودش یه مأموریت غیر ممکن بود که الان با هم میبینیمش. خب الان گفتم ساختنش یه مأموریت غیر ممکن بود. بذارید بگم چرا. برای مهار اون الکترون های سرکش ما به آهنرباهای خاصی نیاز داشتیم که باید با دقت باور نکردنی 2 میکرون ساخته میشدن. یعنی اینکه یه تار موی سرتون رو بردارید و 20 قسمتش کنید. خطای ساخت این قطعات حتی نباید به اندازه یکی از اون قسمت‌های موی سرتون باشه. میشه گفت که توی دنیا فقط چند تا کشور محدود این تکنولوژی رو داشتن. و وقتی هم که فهمیدن ایران دنبالشه، آب پاکی رو ریختن رو دستمون و گفتن نه میفروشیم، نه نقشه میدیم. اینجا بود که ورق برگشت. مهندسای جوان ایرانی به جای ناامیدی تصمیم گرفتن غیر ممکن رو ممکن کنن. اونها نه تنها خود مگنت رو، بلکه حتی دستگاه‌های تراشکاری فوق پیشرفته‌ای که برای ساختش لازم بود داخل همین کشور ساختن. میشه گفت که انحصار جهانی شکست و قطعاتی که تحریم بود با کیفیتی حتی بهتر از نمونه‌های خارجی
همینجا تولید شد. اما این همه دقت و تلاش یه دشمن بزرگ دیگه هم داشت. دشمنی که نه تحریمه و نه تکنولوژی، بلکه درست زیر پاهای ماست. شاید فکر کنید سخت‌ترین کار ساختن اون مگنت ها بود، اما اشتباه میکنید. دشمن اصلی ما دقیقاً همینجا چیزی به اسم لرزش بود. این دستگاه اونقدر حساسه اگه یک کامیون از جاده کناری حتی دورتر از ما هم رد بشه، کل آزمایش خراب میشه. میشه گفت که ما به کافی نیاز داشتیم که لرزشش کمتر از 1 میکرون باشه، یعنی عملاً هیچ لرزش. اما متاسفانه خاک دشت قزوین برای این کار زیادی زنده و سست بود. پس مهندسای عمران وارد میدون شدن تا غیر ممکن رو ممکن کنن. کاری که اینجا کردن شبیه کوبیدن میخ روی سنگ بود. میشه گفت که هزاران تن بتون مخصوص با فرمولی که خودش راز مهندسی بود رو با دقت عجیب تو دل همین زمین ریختن. شمکوبی‌های عمیقی انجام دادن که انگار این ساختمون رو مستقیم به هسته سفت زمین دوخته بودن تا هیچ تکونی نخوره. حالا به نظرتون نتیجهش چی شد؟ الان جایی که ما ایستادیم رسما پایدارترین نقطه ایرانه. جایی که زمین زیر پاتون برخلاف تمام قوانین طبیعت نفس هم نمیکشه و مطلقاً ساکته. خب ساختن این سازه عظیم و تجهیزات تگ قطعاً ارزون تموم نشده. بذارید باهاتون رو راست باشم. صحبت از چند صد میلیون دلار بودجه است. یعنی هزاران میلیارد تومان که از جیب من و شما و بودجه عمرانی کشور اومده. شاید بپرسید توی این وضعیت اقتصادی واقعاً لازم بود؟ جوابش یک کلمه است. بله. چون ما اینجا پول خرج نکردیم. ما سرمایه گذاری کردیم. حالا فرقش چیه؟ تجربه اروپایی‌ها نشون داده که این شتابگرها عملاً ماشین چاپ پول هستن. تخمین زدن که به ازای هر $1 که اینجا هزینه شده، توی آینده $10 سود خالص به کشور برمیگرده. خب به نظرتون این سود از کجا میاد؟ اونم از فروش داروهای جدید و ثبت اختراعات صنعتی و خدمات دادن به کارخونه‌های بزرگ. پس این پروژه یه چای تو خالی نیست، بلکه یه قلدک هوشمنده که قرار آینده اقتصاد ما رو بیمه کنه. اما پول و بتون به تنهایی معجزه نمی‌کنن. روح اصلی این ماشین چیز دیگه‌ایه که خریدنی نیست. الان گفتم روح این ماشین خریدنی نیست، چون اون روح همین آدما. از سال 88 که استارت مطالعات زده شد، یه ارتش نامری پاش وایسادن. اونم بیش از 1000 نفر ایرانی. ترکیبی عجیب و باشکوه که شاید هیچ جا ندیده باشید. اینجا عرق کارگری که داره میلیگرد میبنده با فکر دانشمندی که داره مسیر الکترون رو محاسبه میکنه قاطی شده. مهندسا و تکنسین هایی که شبانه روز بیدار موندن تا چیزی رو بسازن که خیلی‌ها میگفتن نمیشه. ولی الان کجای کاری؟ میشه گفت که دیگه روی کاغذ نیست. طراحی ها تموم شده. قطعات فوق اساس یکی یکی ساخته شدن و اسکلت غول‌پیکر ساختمون داره جلوی چشممون قد میکشه. شاید هنوز روبان قرمز افتتاح فاز اول بریده نشده باشه. اما قلب این پروژه همین الانم داره میتپه. این سازه فقط بتون و آهن نیست دوست من، بلکه تندیس اراده کسانیه که موندن و این شاهکار ایرانی رو ساختن. خب تیم ما شاهکار رو کرد و ساختمون رو برد بالا. اما سوال اصلی هنوز باقیه. این غول بتونی به چه درد من و شما میخوره؟ جوابش توی زندگی روزمره‌تونه، نه توی کتاب‌های فیزیک. اول از همه سلامت. اینجا قراره کارخونه امید باشه، جایی که داروهای جدید سرطان و بیماری‌های خاص با دقت اتمی طراحی میشه. دوم، جیب و هوای ما. با ساختن کاتالیزورهای نانو، بنزین و پالایشگاهامون با کیفیت‌تر میشن و آلودگی از اون طرف کمتر. سوم، تاریخ و هویتمونه. فکر کنید بتونیم بدون حتی یه خراش داخل کوزه‌های چند هزار ساله رو ببینیم و رازهاشون رو کشف کنیم. و چهارم، آینده انرژی. برای مثال باتری‌های نسل جدیدی که گوشیاتون رو تا یه هفته روشن نگه می‌داره. و تمام اینها از دل همین آزمایش‌ها میاد. پس این پروژه فقط علم نیست دوست من. این یعنی رفاه، یعنی هوای پاکتر و یه زندگی طولانی‌تر برای همه. از سفره مردم و بنزین اگه بگذریم، باید بیایم یه نگاه به نقشه جهان بندازیم. با افتتاح کامل این پروژه بزرگ، ایران رسما کارت عضویت باشگاه ابرقدرت‌های علمی رو دریافت میکنه. توی کل خاورمیانه فقط یه نمونه مشابه توی اردن هست. اما صبر کنید. مدل ایران نسل سوم، یعنی مثل مقایسه بنز با دوچرخه. چشم ما خیلی قوی‌تر و شفاف‌تر دوستان. این یعنی چی؟ یعنی از فردا محقق‌های ترکیه، پاکستان و کشورهای عربی برای تحقیقات پیشرفته‌شون چاره‌ای ندارن جز این که بیان قزوین.
ما میشیم هاب علمی غرب آسیا. اونا میان، ارز میارن، اجاره میدن و ما رو تبدیل به مرکز ثقل منطقه میکنن. این یعنی دنیا مجبور به احترام علم ایران کلاه از سر برداره. حالا که فهمیدیم چه جواهری داریم، فقط یه حرف آخر و یه نتیجه گیری مهم باقی مونده. خب رفقا، پرونده چشم نور همینجا بسته میشه، اما داستانش تازه شروع شده. این سازه حقنوس یکی از وسط خاکستر تحریم ها بلند شده تا به دنیا ثابت کنه که ایران دیگه تماشاچی نیست، بلکه بازیگردان لیگ برتر علم. میشه گفت که این یه میراث 50 سال است، اونم برای بچه‌های من و شما، تا فردا سرشون رو بالا بگیرن و بگن که ما تونستیم و ساختیمش. شاید باورتون نشه که این حجم از پیشرفت واقعی باشه. واسه همین تمام منابع معتبر، سایت‌های رسمی و اسناد این پروژه رو گذاشتیم توی توضیحات همین ویدیو. حتما چک کنید تا ببینید که اینجا همه چی مستند و واقعیه. اگه قلبت برای سربلندی ایران میتپه، همین الان لایک و سابسکرایب رو بکوب و زنگوله رو بزن تا الگوریتم این افتخار رو به همه ایرانی‌ها نشون بده. توی کامنت ها برامون بنویس به نظرت پروژه بزرگ بعدی ایران چی میتونه باشه؟ تا یه ویدیو دیگه و کشف یه قدرت دیگه از ایران عزیز، سربلند و پیروز باشید و تا اون موقع بدرود.